اینی مین روड هزاره ٹاون است که از وجه سیلاب خراب شده بود دیگه، ولی دوباره کار شروع شده. از وجه خرابی روड بسیار خرچنگ بود. چای آوردی آقا؟ تمام مردم د عذاب بوده اهل علاقه. دیگه از توجه قادر نایل صاحب واپس کار ولی شروع شده که واپس جور کنه. از قادر نایل صاحب گزارش است که اونمو 3 دانه دیسپنسری را که جور کردین اونمو را فعال کنین برای اهل علاقه بسیار خوب میشه. یک ضرورت خاصی اهل علاقه است. تشکر شما دوستان.